نصب لمه الان با چند سال گذشته یک مقدار متفاوت شده. الان خیلی ترند شده که میان لمه ها رو توی حجم زیاد استفاده میکنن تا روی مو جلوه خیلی خیلی بیشتری داشته باشه. برعکس گذشته که لمه ها به صورت تارتار و دونه‌ای روی مو نصب میشد. همین حجم زیاد لمه ها باعث شده خیلی ها نمیتونن گره هاشون رو تمیز و ظریف در بیارن، چون تعداد لمه ها زیاده و لمه ها توی همدیگه گره میخوره. نکته بعدی ریموو کردن لمه است که باز خیلی ها توش مشکل دارن و اونم دلیلش اینه که از گره درست و اصولی نصب لمه استفاده نمیکنن. پس تصمیم گرفتم یک ویدیو جامع و کاربردی براتون بسازم و توش 2 روش درست و اصولی نصب لمه رو آموزش بدم. پس اگر تو هم دوست داری این آموزش رو یاد بگیری، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. قبل از اینکه بریم سر آموزش اصلی، بهتون بگم که اگر نمیدونید از این لمه‌های رولی استفاده کنید یا لمه‌های برش خورده، پیشنهادم اینه که اون ویدیویی که لینکش رو اینجا براتون میذارم رو حتما ببینید، چون توی اون ویدیو به طور کامل توضیح دادم که کجا از این لمه و کجا از این لمه بهتره که استفاده کنید و کدوم براتون صرفه اقتصادی بهتری داره. حالا بریم که با هم روش نصبش روی مو رو یاد بگیریم. من توی این ویدیو میخوام از این لمه های برش خورده استفاده کنم، اما چیزی که خیلی موزل بزرگه براتون اینه که چطوری این لمه رو از داخل این نایلونش در بیاریم بدون اینکه خراب بشه. ببینید هیچ وقت لمه رو از این قسمت چسب پایین خارج نکنید، چون دونه دونه و تار به تار لمه هاتون به این چسبا میچسبه و تار تار میشه. علاوه بر اون که باید لمه رو این شکلی به صورت برعکس خارجش بکنی، همین هم باز باعث میشه لمه ها به همین نایلون گیر بکنه و تار تار بشه. پس من از بالا یه قیچی میزنم و لمه رو به همین راحتی از بالا خارج میکنم. پس شما هم به همین شکل همیشه لمه هاتون رو از داخل نایلونش در بیارید که مرتب و منظم خارج بشه. به همین راحتی. خب ببینید دخترها، توی روش اول شما میاد یه حلقه با لمه‌تون درست میکنید. روش درست کردن حلقه لمه رو با دقت یاد بگیرید، چون توی هر دو تا گره به یه صورته. انگشت اشاره و شستتون داخل لمه، انتهای لمه رو با دست دیگه‌تون میگیرید، اون اشاره و شست میره از زیر با هم یکی میشه و این میشه حلقه لمه که توی هر دو تا گره به یه صورته. حالا من یه دسته نازک از موهام جدا میکنم و از داخل این حلقه رد میکنم. ببینید کامل رد نمیکنم. حالا یه مقدار این حلقه رو تنگش میکنم. فعلا کاری بهش ندارم. ادامه موهام رو ببینید. ادامه موهامو میام از داخل این حلقه مو رد میکنم. خب گره من هنوز خیلی شله. میام با دستم میکشم میارمش پایین و خوب میکشمش، کامل اون کشش رو انجام میدم توی دسته هام که اگر اونجا وز شدگی تو لمه هام هست و یا تارها خوب روی هم نخوابیده، قشنگ بخوابه. ببینید حالا انگشتم رو میذارم روش و این مو رو میکشم تا محکم شه. ببینید به چه راحتی این گره زده میشه. نگاه کنید دخترا، باید خوب فقط لمتون و مو رو بکشید که این دیگه به هیچ وجه شل نشه. این میشه اصولی ترین روش نصب لمه، هم به روش تک شاخه و هم با حجمای زیاد به همین راحتی میتونید نصبش بکنید. اگر متوجه این روش نصب نشدید، حتما چندین بار این ویدیو رو ببینید. این روش فوق‌العاده روش راحتیه. یه مقدار نیاز به تکرار و تمرین داره که بتونید اصولی انجامش بدید. من یک بار دیگه این روش رو براتون انجام میدم که ببینید و یادش بگیرید. نگاه کنید. حلقه لمه رو درست میکنم که میدونم همتون بلدین. یه حجم کوچولو از موهای مشتری برمیدارم. از داخل این حلقه لمه رد میکنم. حلقه رو یکم میکشم که محکم شه. ادامه لمه رو کاری بهش ندارم.
ادامه موهای مشتری رو میام از داخل این حلقه رد میکنم. موهامو مرتب میکنم. حالا ببینید قبل از اینکه لمه محکم شه باید بیاد پایین، به کف سر مشتری نزدیک شه. خوب میکشم که این تارها قشنگ بره داخل. انگشتمو میذارم روش و این مو رو میکشم. فوق‌العاده ظریف و تمیز این گره زده میشه و به همین راحتی محکم روی سر مشتری فیکس میشه و به هیچ وجه از ریشه فاصله نمیگیره. پس این شد اولین روش گره. حالا میریم برای روش دوم. ببینید روش دوم روش ساده ایه، اما تنها مشکلش اینه که خصوصا اگر موهای مشتریتون خیلی لخت باشه شما مجبورید گره‌های خیلی زیادی بین لمه و موی مشتری بزنید که این شاید یه مقدار مشتری رو اذیت بکنه. ببینید انگشت اشاره وش هستم داخل لمه، پایین لمه ها رو میگیرم و حلقه لمه رو درست میکنم. به شلختگی حلقه لمه اصلا کاری نداشته باشید. دستم میره داخل حلقه، ادامه لمه رو با 2 تا انگشتم میگیرم. دوباره یه حجم کمی من از موهای مشتری جدا میکنم. موها رو به طور کامل از داخل لمه رد میکنم. ببینید لمه هام رو خوب تارهاشو آروم دست میکشم تا اون تارهایی که بیرون زده است کامل بخوابه بره تو. خب به این شکل. حالا ببینید من اینجا باید بین لمه و موهای مشتری گره بندازم. ببینید برای گره انداختن شما باید درست عمل کنید که این لمه پایین نیاد. انگشت اشاره و وسطی میره داخل مو، انگشت وسطی برمیگرده روی گره. خب و به این شکل شما میتونید اون گره رو با دستتون محکم نگه دارید. حالا من میخوام گره بندازم. میام ادامه لمه رو یه گره میزنم بین لمه و موهای مشتری و قشنگ میکشم تا خوب محکم شه. معمولاً توی حجم زیاد با یه گره محکم میشه، اما اگر دیدید که محکم نشد میتونید چند تا دونه از لمه‌تون رو با یه چند تا از موهای مشتری گره بزنید که دیگه این پایین نیاد. ولی اصولاً با یه دونه گره کار محکمه و احتیاجی به این گره های دیگه نداره. حالا من یک بار دیگه این روش رو هم بگیرم براتون. ببینید دخترها به این شکل حلقه لمتون رو درست میکنید. دستم داخل حلقه قرار میگیره. ادامه لمه رو با 2 تا انگشتم میگیرم. یه دسته کوچولو خیلی کم حجم از موهای مشتری برمیدارم. از داخل لمه به طور کامل رد میکنم. خوب میکشم که لمه محکم شه. حالا ببینید من باید اینجا اینو گره بزنم ولی این نباید تکون بخوره. انگشت اشاره و وسطی من داخل موه، اما انگشت وسطمو میذارم روی لمه. بقیه موها رو یه گره میزنم و میکشم تا محکم شه. میبرمش بالا اگر احیانا پایین اومده بود و بعد خوب میکشمش. معمولاً محکم میشه و پایین دیگه نمیاد وقتی خوب بکشیدش. اما اگر که نگران پایین اومدن این گره ها هستین، چند تا تار از لمتون رو با چند تا تار از موهای مشتری گره بزنید. ببینید به همین راحتی شما 2 روش خیلی خیلی عالی و راحت برای نصب لمه هاتون دارین. یادتون باشه هر چقدر حجم موهای مشتری که برمیدارید کمتر باشه گره هاتون ظریف‌تر میشه. الان اینجا من یه مقدار حجم موهای مشتریم بیشتره. ببینید گره موهای مشتریم درشت‌تر شده، اما اینجاها حجم موهای مشتری رو کمتر برداشتم، گره هم ظریف‌تره. اما خیالتون از نظر محکمی راحت باشه، به هیچ وجه این لمه ها
پایین نمیان و محکم روی ریشه قرار میگیرن. ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه هم بودید. خوشحال میشم جهت حمایت از کانالم حتما این ویدیو رو لایکش بکنید و برای دوستاتون هم ارسال کنید. مرسی از نگاه زیباتون.